اسفحک جهانی شد. خیلی خوشحال و خرسندیم در این روز که می‌بینیم که روستای اسفحک از شهرستان طبس و خراسان جنوبی است که انتخاب شده به عنوان بهترین دهکده گردشگری ایران. خب روستای اسفحک درست مثل خیلی از جاهای شهرستان طبس، مثل روستاهای دیگرش، در شامگاه 25 شهریور 1357 با اون زلزله غمبار و در واقع باید بگم اسفناک اون شب، به نوعی با کوله‌باری از خاطرات تلخ از دست دادن زن و فرزند و پدر و مادر و بالاخره زندگیشون، اهالی این روستای تاریخی رو ترک کردن و به نوعی گریختن به منطقه امن بعد از اون زلزله فجیع. زلزله‌ای که در ساعت 7:30 عصر روز 25 شهریور و با شدت 7.7 ریشتر اتفاق می‌افتد. این زلزله از لحاظ شدت بالاتر از زلزله رودبار و بم قرار می‌گیرد. شهر قدیمی طبس را به کلی ویران می‌کند و حدود 25,000 قربانی به جا می‌گذارد. و بعد این وداع تلخی که اون شب صورت گرفت دیگه زمین ساز این شد که هیچ وقت تو این خونه ها بر نگردن، حداقل تا حالا، و رفتن در کنار روستا براشون چادر زدن، کم کم خونه های موقت و شهرک یا روستای جدید رو در فاصله تقریبا 300-400 متری اینجا بنا کردن براشون و این شد که دیگه تو این روستا خالی از سکنه شد با تقریبا چیز حدود 40 سال. اسفحک در استان خراسان جنوبی و در فاصله 38 کیلومتری شهرستان طبس قرار گرفته. روستای اسفحک در سال 2024 در فهرست 55 روستای برتر جهان قرار گرفت و به عنوان یکی از برترین روستاهای گردشگری سازمان جهانی گردشگری شناخته شد. ولی خب بعد از حدود 40 سال که گذشت، نسلی که ماها بودیم و تو این خونه ها زندگی نکرده بودیم و دوران زلزله رو نبودیم، دوباره خیلی علاقمند شدیم به این احیای این روستا. ولی خب هیچ امکانی برای ادارات و نهادهای دولتی نبود که به ما کمک کنن. واقعیتش خب هر دری زدن بچه‌های روستا که یه کمکایی بگیرن، خب نشد. به این نتیجه رسیدیم که خودمون اقدام کنیم. بچه‌ها خودشون اومدن یکی پس از دیگری اومدن شروع کردن خونه آبا و اجدادیشون رو با همین سادگی که از جنس خشت خام و گل هست شروع کردن و به مرمت و احیا خونه ها. خب ما داریم توی روستای اسفحک قدم میزنیم و منتظر یه حسین آقایی هستم که بیاد از حال هوای روستا بگه، از اتفاقات خوبی که اینجا افتاده. چیزی که تا الان متوجه شدم این هستش که اهالی خود روستا به صورت خیلی توانمندانه و خودمختار بدون چشم‌چشمی از جایی، ارگانی، مسئولی منتظر نموندن، خودشون شروع کردن برای روستاشون کار کردن. بعضی از خونه ها رو اینجا تبدیل کردن به خونه بومگردی، حموم اینجا رو راه انداختن و چند تا آثار تاریخی قشنگ دیگر راه انداختن.
دارن سعی میکنن مراسمات رو به جا بیارن، دارن سعی میکنن برگردن به اون چیزی که در فرهنگ آبا اجدادشون بوده و اونو زنده کنن و فهمیدن که انگار هویت و راه نجات در رجوع کردن به ریشه است، رجوع کردن به اصل و نسبشونه. خیلی این اتفاق خوبی بوده. روستای خیلی خوبی هست، یه آسمون خیلی عالی، دور تا دورمون نخله، ولی متاسفانه نخلا به خاطر حالا خشکسالی یا عدم رسیدگی نخلای جونداری نیستش. میگن شبای روستا خیلی قشنگه، ما که داریم لذت میبریم، واقعا جاتون خالی. تو تک تک کوچه ها داریم قدم میزنیم. این نمایی هستش که پشت منه. خونه ها همه از خشت و گل هست و دستکاری نکردن، سراغ بافته، سراغ مصالح دیگه ای نرفتن. چیزی که دارم میبینم توی با توجه به فرهنگ مردم کویری، اون روحیه قناعت پیشگی، اون روحیه خودساختگی درشون دیده میشه و این خیلی واقعا چیز با ارزشی هستش که درون خودشون زنده نگه داشتن. از همه چیز مهمتر اینه که مخصوصا روستاها تا بخواد به چی میگن نگاهی به سرچشمه و بالا دست رودخونه بکنن که امداد و مسئولیت و کاری بخواد انجام بشه از طرف جایی، خب این شاید 1000 سال طول بکشه و با توجه به وضعیت کنونی مملکتمون انقدر صنم داریم که رسیدگی به بافت روستا، رسیدگی به فرهنگ روستا برای مسئولین ما توی یاسمناست، واقعا گم شده. ولی خود مردم روستا اینکه به فکر بیفتن و یه کاری واسه آبادی ایران بکنن، این شاید ضروری ترین چیزیه که الان نیاز داریم بهش. خدمتتون عرض کنم که واقعا اینکه هر منطقه یا هر روستایی یا هر فضای این چنینی خود آدمای اون منطقه بیان به هر حال بدون اینکه کمکی از جایی بگیرن، خودشون اصلا با سرمایه خودشون، با دست خودشون، با عرق خودشون کار کنن، احیا کنن، بسازن، این واقعا خیلی ارزشمندتره و پایدارتر میمونه و واقعا قدرش رو بهتر میتونیم بدونیم تا اینکه به هر حال دست رو دست هم بذاریم تا یکی از یه جایی بخواد بیاد سرمایه بیاره یا یه پولی تزریق کنه که بخواد این جور فضاها احیا شه. خب از همون سال 93 که شروع شد بس داستان احیا و مرمت روستای تاریخی ما در اسفک، خب خیلی جالب بود که بعد از اون ناامیدی که برای ما از طرف اون اعتبارات دولتی و کمک دولتی پیش اومده بود، تصمیم گرفتیم دقیقاً اون جمله از تو حرکت از خدا برکت رو که قدیمی ها میگفتن اینجا در همه جهات به یه جورایی ظهور پیدا کرد در بین مردم و شروع کردن جوانه با دست خالی به مرمت خونه‌های آبا اجدادیشون. وقتی این اتفاق افتاد در کنارش نهادهای علمی و دانشگاهی اومدن، اساتید دانشگاهی اومدن از سراسر کشور اینجا همت کردن، معمارای به نامی اومدن. کم کم نام اسفک خود به خود از اون دل این روستای تاریخی و از رفت و از این مرز شهرستان و استان اینا گذر کرد و دقیقاً همون چیزی که باز خواست مردم بود در کنار کمک هایی که به عنوان نمیگیم کمک مالی، کمک معنوی که دوستان کردن، یعنی اون همتی که تمام اون دانشجویی که میومد اینجا پایان نامش رو اینجا میومد، ورکشاپش رو میومد اینجا برگزار میکرد، هنوزم میاد و کم کمک نام اسفک و این داشته حیاتی و خدادادی که ما در اینجا داریم، یه روستایی کامل از خشت و گل. خب 40 سال که رها شد این خیلی جالب بود. در ظاهر این 40 سال رها شدگی خب خیلی خراب شد، روستای جورایی به مرز نابودی کشیده شد، ولی باز نبود زندگی انسانی در این بافت باعث شد که هیچ گونه از اون عناصر ساخت و ساز امروزی مثل سیمان و بتون و آهن و تیر چراغ برق و گاز و اینا به صورت غیر اصولی نفوذ پیدا نکرد تو این بافت. بکرمون تا جایی که ما الان اگر معذرت میخوام چشم شما رو ببندیم
یا هر رهگذری که میاد ببریم وسط یکی از این خونه ها و چشمتون رو باز کنین، در آن واحد برای چند ثانیه و چند لحظه ای احساس میکنین برگشتین حداقل به 300 سال قبل. یعنی فکر میکنین یه گذر زمان، سیر زمانی رو طی کردین. هیچ عناصری، هیچ جای چیزی نمیبینید که نشون از امروز داشته باشه، چیز امروزی خیلی کم پیدا میشه. خب این باعث شد که ما رو یه وجه تمایز داشته باشیم نسبت به روستاهای دیگه و روستاهایی که تو بحث گردشگری اقدام کردن اینا. خب در سال گذشته هم خب تونستیم از بین 40 روستای کشور که کم کم رسید به 10 تا و 8 تا به عنوان نامزدهای نهایی ایران که می‌خواست معرفی بشه به سازمان جهانی به حساب توریسم جهانی یا گردشگری جهانی. خب ایران اسفحک رو به عنوان 8 روستا معرفی کردن با وجود رقابت تنگاتنگ و سختی که ما داشتیم با روستاهای برخورداری همچون ابیانه، فهرج، میمن، کندلوس و اینجور روستاها، پالنگان. خب باعث شد که داستان اسفحک در کنار همت مردمی بودنش، یعنی ما تنها روستایی فکر کنم بودیم که اصلا با کمترین کمک دولتی حتی تو همین جریان شرکت در این انتخابه بین تمام اون 8 روستای دیگه شاید کمترین کمک به ما شده بود از لحاظ دولت. ولی خب بازم در این حال خواست مردم خیلی جالب است که طوری بود که ما به هر جا شرکت میکنیم اینقدر داستان اسفحک زیبا هست و دلنشین هست و جریانی که در اسفحک اتفاق افتاده خودش ما رو ده هیچ از بقیه جلو میندازه. و این که در بین باز اون در واقع 250 روستایی که در دنیا میخواست معرفی بشه و اینا از بین اون میخواستن 40 تا رو انتخاب کنن، باز دوباره از ایران افتخار این به ما رسید که به عنوان تنها روستا، البته مثلا کندوان سال قبل انتخاب شده بود و امسال اسفحک به عنوان دومین روستایی که در این فهرست و در نقشه سازمان جهانی ثبت شد به عنوان به روستاهای به قول ما بست توریسم یا بست ویلیج در بحث بهترین روستای گردشگری در دنیا معرفی شدیم و این باعث افتخار همه ما ایرانی‌ها هست. البته خب بنا به اون امتیازات و اون داده های خدادادی در هر اقلیمی در جای جای کشور ما خوشبختانه متناسب با اون داشته هاشون مردم صنایع دستی و غذایی دارن. در روستای ما هم که شد منطقه کویری مرکز ایران هستیم و جالب هست که نخلستان خرما داریم، به نوعی از گذشته زندگی مردم وابستگی شدیدی به نخل خرما داشته و داره. خب الان هر کسی که یعنی نخل خرما داشته، از بحث غذاییش، از بحث شیرینیجاتش، از بحث اسباب بازی بچهش، از بحث ظروف آشپزخانهش، از همه چیزش، هیزم تنورش و همه چیز و حتی احشامش از این درخت استفاده میکردن. به همین شکل بیشتر صنایع دستی ما وابستگی شدید به اجزاء این نخل پرخیر و برکت داره. خب شما حساب کنید از تمام اعضا و جوارح این درخت خرما صنایع دستی هست. از جاروی منزل خب اینجا ساخته می شده و هنوزم تولید میشه. ظروف آشپزخانه، اون زنبیل ها و اون کپین ها به قول ما که برای نگهداری مواد غذایی و نان و اینا استفاده می شده و گوشت و اینا و کشک و هر چیزی که داشتن جزء ظروف اصلی آشپزخونه بوده.
از اسباب بازی که بچه‌ها بازی برای ما درست می‌کردن قدیم بازی می‌کردیم و ما برای بچه‌هامون درست می‌کنیم، از نمیدونم مواد غذاییش بگیم، اون شیرینیجاتی که با خرما درست میشه، شیره خرما، به نحوی خیلی ساده بگم، در درون شکم مادر اینجا بچه داره از این شیره خرما و خرما تغذیه میکنه، در بعد به تولدش میگن مادر خرما بخوره و روغن شیره بهش بدین، شیره خرما، تا زندگی و حتی در زمان اتمام حیات ما هم در اینجا یه رسمی داریم که روی 2 تا چوب خرما یکی اسامی ائمه و آیت الکرسی می‌نویسن و همراه میت دفن میشه. یعنی این میخوام بگم این درخت خرما هست توی وجود ما. قدیم بیشتر در واقع خرما، شاید بگم حتی نخلا اهمیت زیادی داشته، ولی الان اصلا حال روزشون رو میبینین که اینم یکی از دغدغه‌هامونه که واقعا اینا حفظ شه. یعنی اگه این نخلا نباشه اصلا اسفگ نیست و بخشی از هویت اسفگه. اینا قدیم مثل یه بچه ازش مراقبت میکردن، ولی الان خب متاسفانه به دلیل اینکه خب چند رشته قنات هم، حالا اونم دلایل خاص خودشو داره، خوش شد و یه خورده کم آبی اینجا ایجاد شد، نخلا یه جورایی از آب افتاده، خیلی بهش اهمیت نمیدن، ولی هدفمون اینه که احیاشه. ولی یه محصولی بوده که در قدیم شاید بگم اصلی ترین محصول کشاورزیشون بوده، ولی الان نه، الان بیشتر روی سبزیکاری و روی شاید مثلا حالا گندم و جو بیشتر متمرکزن، چون هم صرفه اقتصادی بهتری براشون داره، هم این که در واقع خب یک محصول زود بازدهی هم هست. از اون ورم خب زعفران قدیم بوده اسفگ، ولی حالا نه در حد مثلا خیلی زیاد، در حد این که مصرف خودشون باشه، حالا یه ذره شاید بیشتر یا کمتر. اونم متاسفانه الان یه 4-5 سالیه که آفت زده به خاطر همین شرایط بد اقلیمی که بارونای ناموسم میاد، نمیدونم گرم و سرماهای عجیب غریب که خارج از فصل میاد، پیازای زعفرون خب آسیب دید و الان به کل میشه گفت حذف شده و نیستش. بیشتر روی اون نعنای اسفگ که شاید برند سبزی اسفگ هم هست الان متمرکزن و اونو تولید میکنن. ولی خب صنایع دستی اینجا علاوه بر این که گفتم زنبیل بافی و این جارو بافی و این صنایع ظروف آشپزخانه بوده، گیوه بافی، چرم دوزی، بعد نمد بافی، پارچه بافی یا تون بافی، حوله هایی که درست میکردن، و پخل بافی، اینا جزء صنایع عمده، و قالی بافی و گلیم هم که دیگه جزء صنایع اصلی بوده. خب اینا الان هم بعضیاش که قالی بافی و اینا که هنوز بوده اصلا قطع نشد، ولی بیشتر این هنرهای برهه‌ای از کنار رفت و در کنج ذهن و قلب پیرزنا و پیرمردای اینجا داشت یکی پس از دیگری تبدیل به خاطره میشد و از بین میرفتن عزیزانمون. این هنر هم داشت نابود میشد، ولی در این بزنگاه، در این بعد 40 سال که این اتفاق خوشایند در اسفگ افتاد، خوشایندتر گفتن همین بود که این هنرها هم انتقال پیدا کرد. درست مثلا پیرزنی در حدود 80 سال 70 سال، پیرمردی همونطور در پایان عمرش باز اینو هنر رو انتقال داد به جوانها و نوجوانای روستا و الان شاهد این هستیم که کارگاه تولیدی داریم. ما فروشگاه صنایع دستیمون اینجا
تمام محصولاتش 100% محصولاتش تولید همین روستا و روستاهای اطراف هست. خب این خیلی خوبه اینجا که کل برنده و کل اجناسمون که داره فروشی با نام و برند همین روستاست و واقعا بالاخره جای شکر و خوشحالی داره برای ما که این اتفاق افتاده. یه کافه داره اینجا، بچه ها میگن که جشن صده رو اینجا برگزار میکنن. یه بهمن ماه 10 بهمن یه جشن صده برگزار میکنن. اینطوری که متوجه شدیم میگفتش که جوونای روستا خودمون و حالا هر کسی که میتونه یه هیزم بزرگ جمع میکنیم و اینجا آتیش میزنیم. 10 بهمن ما توی فروردین هم خب به خاطر اینکه آب و هوای طبس خیلی بهاری و خوب میشه، تو فروردین هم این روستا یه رونقی پیدا میکنه. در کنار احیای روستا خب اونا هم سعی کردیم زندهش کنیم. یکیش همون جشن صده است یا مثلا جشن زعفران یا جشن اناری که در واقع قدیم میگرفتن. اینا همش زنده شده. قدیم کشاورزی و دامداری بیشتر باب بوده، الان هم هست، ولی خب الان به واسطه اینکه طبس هم در واقع مهد معادن، اصلا معادن مثلا زغال سنگ بزرگ خاورمیانه اینجاست، اکثرا نیروهای به هر حال معادن بومیا هستن که شاید بگم مثلا تو اسفک خودمون حدودا 40-50 تا از جوونا نسل جدید توی معادن کار میکنن. اینجا حدوداً 45 کیلومتری خود شهر طبس، یعنی در واقع بین دیهوک و طبس قرار داره. اینورم سمت شرقش شهرستان دیهوک، غربش هم که دیگه طبس میفته. دقیقاً ما وسطیم.
پشت سر من روستای تاریخی دیهوک هستش، نزدیک غروبه که رسیدیم اینجا. دیهوک یکی از شهرهای استان خراسان جنوبیه که در مرکز ایران و در جاده طبس به کرمان و در فاصله 85 کیلومتری طبس قرار گرفته. در دوره ساسانیان به روستاها دی گفته می شده و از همین جهت دیهوک میتونه به معنای روستای کوچک هم باشه. در دیهوک بیش از 2 اقامتگاه بومگردی فعال هستند که این امر کمک به صنعت گردشگری در این منطقه میکنه. دیهوک در سال 1357 بر اثر زمین لرزه به کلی ویران شد و اهالی روستا با کمک‌های دولتی و احداث خونه‌های سازمانی در پایین دست روستا حلقه اصلی این شهر رو به وجود میارن. همچنین شهر دیهوک دارای آب و هوای گرم و خشکه و تابستون‌های گرم و زمستون‌های سردی داره.